می‌دانستند. دکتر رستگار معتقد است که علاوه بر همه این نیروها، روح یا همان اراده انسان نیز نقش بزرگی در زیبایی‌ها و عظمت جهان آخرت دارد و به بهشتیان امکان می‌دهد تا از بعدی به بعد دیگر حرکت کنند. اما در مورد جهنم چی؟ با این اوصاف اونجا چطور جایی میتونه باشه؟ و دوزخ میعادگاه همه آنهاست. 7 در دارد و برای هر دری گروه معینی از آنها تقسیم شدند. اگر هر در را نشانه وجود جهان موازی جدیدی فرض کنیم، میتوان گفت که 7 جهان موازی طبقات جهنم را میسازند. جهنمیان بر اساس گناهان خود در این دنیا تقسیم شده و هر گروه از دری مخصوص وارد جهنم می‌گردند. بهترین وضعیت برای کسانی است که فقط یک طبقه زیر بهشت قرار دارند، یعنی فقط 5 نیروی فیزیکی مأمور عذاب آنهاست. اما هرچه وضعیت آنها بدتر و گناهانشان بیشتر باشد، در دوزخ به طبقات پایین‌تر می‌روند. بدترین وضعیت برای کسانی است که در قعر جهنم قرار دارند، جایی که قرآن آن را اسفل السافلین می‌نامد. تعداد ابعاد این جهان که با تعداد نیروها متناسب است. در اسفل السافلین 7 عدد بیشتر از جهان ماست که در مجموع به 11 نیرو می‌رسند، یعنی 11 ملک مأمور عذاب آنهاست و آنها در جهان 11 بعدی در عذاب فرو رفتند. برای خروج از هر بعد نیاز به انرژی بسیار زیادی است، اما جهنمیان هیچ انرژی برای خروج ندارند و هیچ امیدی به نجات آنها نیست. حتی نمی‌دانند که در دیگر ابعاد جهنم چه می‌گذرد. تاریکی محض، تنهایی و عذابی چون آتش. در آن چاه عمیق جهنم جایگاهشان است و پوشش‌های تاریک بر روی سرشان قرار دارد. آری، ظالمین را این چنین سزا می‌دهیم. دوزخیان را نه تنها 11 عذاب فیزیکی، بلکه علاوه بر آن 8 عذاب زیستی و روانی در بر گرفته است. حیات جهنم نیز مانند بهشت با حیات زمینی متفاوت است. 8 تقارن حیاتی به حیات کنونی اضافه می شود که با 11 نیروی فیزیکی به 19 نیرو می رسند. 19 ملکه‌ای که در جهنم مأمور عذاب دوزخیان می باشند. جهانی بسیار پیچیده اما عذاب آور که زشتی‌های آن هزاران برابر بیشتر از زشتی‌های جهان کنونی ما خواهد بود. بر اساس این نظریه در آخرت حیات دوزخیان هم مانند بهشتیان در 8 پله عرش تکامل پیدا می کند. اما سوال اینجاست که پس تفاوت حیات بهشتی و دوزخی در چیست؟ چرا بهشتیان غرق لذت و شادی هستند اما دوزخیان درگیر عذاب؟ اضافه شدن نیروها در تکامل حیات به معنی افزایش غرایزه. به عنوان مثال حیوانات اجتماعی دارای غرایز جدیدی هستند که در حیوانات طبقه پایینتر وجود نداره. مثلا عشق به همسر و فرزند، چیزی که ما از اون لذت میبریم اما یک ماهی هیچ وقت نمیتونه تجربه کنه. یا مثلا علاقه به داشتن احترام اجتماعی و غیره. به همین نسبت هم موجودات در زمان از دست دادن این متعلقات دچار رنج و عذاب میشن. به عنوان مثال غم از دست دادن فرزند برای حیوانات اجتماعی معنا دارد، اما برای موجودات غیر اجتماعی بی‌معناست. آنها چنین غمی را درک نمی کنند و حتی برخی ماهی‌ها فرزندان خود را می‌خورند.
در حالی که برای انسان از دست دادن فرزند میتواند از هر عذابی دردناکتر باشد. بنابراین افزوده شدن هر پله برای کسانی که در نعمت قرار دارند به معنی افزوده شدن لذت و برای کسانی که در محرومیت قرار دارند به معنی افزوده شدن رنج و عذاب است. در آخرت هم چنین است. ببین چگونه بعضی را در دنیا بر بعضی دیگر برتری بخشیده ایم. در جهان آخرت برتری‌هایش از این هم بیشتر است. وجود 8 پله عرش برای بهشتیان که از نعمت برخوردارند به معنی وجود لذت غیر قابل تصور است. اما برای دوزخیان که در محرومیت قرار دارند به معنی رنج‌های غیر قابل تصور. گاهی هوس می کنم ای کاش ماهی سرخی بودم در تنگ بلور. آبی بود، خوراکی بود، کافی بود، دنیا به کامم بود. نه هراسی، نه بیمی، نه حتی شوق پروازی. اما من محکوم هستم به انسان بودن، محکوم هستم به زندگی در بیم و هراس و هم مفتخر هستم به داشتن شور امید. محکومم به کشیدن دردها و پاداش گرفتم شوقهایی که اگر ماهی بودم هیچ کدام از آنها را نداشتم. روزهایی که دلم از اندوه این دنیا آکنده است، دنیا برایم جهنم می شود. آرزو می کنم ای کاش باز می گشتم به دوران ماهی بودن. اما روزهایی که شادم می بالم به خود از حس زیبای زیستن در جهان انسانی. جهانی که نسبت به جهان ماهی تنگ بلور برای خودش بهشتی است. با این الگویی که دکتر رستگار برای آخرت پیشنهاد داده، خیلی از ابهام‌های ما برطرف میشه. میتونیم درک کنیم که وقتی قرآن از وجود یک پرده میان بهشت و جهنم میگه، منظور یک دیوار یا پرده معمولی نیست. و میان این دو گروه، بهشتیان و جهنمیان، پرده است. حال آنکه بر بلندی اعراف مردانی هستند که هر یک را به سیمایشان میشناسند. در بدو ورود که صف بهشتیان و جهنمیان از یکدیگر جدا شده و هر یک منتظر عبور از پل صراط و ورود به جهانهای موازی منزلگاه ابدی هستند، افرادی به نام اصحاب اعراف که در بعدی بالاتر قرار دارند همه را میبینند و همه را از صورتشان میشناسند. با هر دو گروه صحبت میکنند و به بهشتیان که در بیم و امید ورود هستند سلام میکنند و دلداری میدهند که ترس نداشته باشید. این آیات نشون میدن که اگرچه بین اهل بهشت و جهنم حجاب وجود داره و هر یک در بعدی جدا از دیگری هستند، اما بهشتیان میتونن به دیدن جهنمیان برن و با آنها گفتگو کنن. اما چطوری ممکنه بهشتیان به جهنم وارد بشن در حالی که آتش سوزانی همه جا رو فرا گرفته؟ آیا اونها نمی‌سوزند؟ در روزی که مردان و زنان مؤمن را می‌نگری که تشعشع نورشان در پیش روی و در دست راستشان حرکت می‌کند، مژده باد شما را امروز بهشت هایی که نهرها در آن جاری است و در آن بهشت جاودان خواهید بود. و این پیروزی بزرگی است، روزی که مردان و زنان منافق به اهل ایمان میگویند مشتابید تا ما هم از نور شما روشنایی بگیریم. گویند به واپس برگردید و از آنجا نور طلبید. پرده‌ای بین آنها زده می شود که دری دارد
که درون آن رحمت است و بیرون آن عذاب. این آیات نشون میدن که مردان و زنان مؤمن در بهشت دارای انرژی یا قدرت فوق‌العاده‌ای هستند که اجازه میده از ابعاد مختلف رد بشن و به جهنم وارد بشن. با استفاده از این قدرت دری برایشان باز می شود. این در اگرچه به جهنم است، اما پوششی از رحمت بهشتیان را حفظ می کند، در حالی که گرداگرد آنها را آتش فرا گرفته است. جهنمیان چون قدرت بهشتیان را در ورود به آتش بدون اینکه گزندی بدانها برسد می‌بینند، از آنها تقاضا می‌کنند که قدری از این قدرت به آنها داده شود تا از حرارت آتش سوزان در امان باشند. این همان قدرت روحی بهشتیان است که پیشتر به آن اشاره کردیم. قدرتی که به کمک آن میتوان ابعاد مختلف را شکافت و به همه طبقات بهشت و جهنم سر زد بدون اینکه گزندی به فرد وارد شود. سالها پیش وقتی کودک بودم، نوازش دست مادر آرام بخش تمام دردهایم بود. زمزمه لالایی مادر پناه همه تنهایی هایم بود. ای کاش یک بار، فقط یک بار دیگر می توانستم در چشمهای او نگاه کنم. حسرت بوسیدن دستهای گرم او آتشی در جان من میزند که هیچ چیزی سوزاننده تر از آن نیست. آه، ای کاش که میشد. حسرت، حسرت و حسرت. هیچ آتشی سوزاننده تر از حسرت سراغ ندارد. چه دردی تلختر از حسرت میتواند جان آدمی را به آتش بکشد؟ حسرت کارهای ناکرده، حسرت راههای به خطا رفته، جانی که در آن بتوانیم ببینیم اشتباهات ما چه فرصتهای شگفت‌انگیزی برای پرواز را از ما گرفته. بیشک جهنم سوزان حسرت است و عذاب ابدی. آخرت سرای حسرت است. حسرت برای آنان که عمر خیش را به کمتر از علیین فروختند. همانا که سرنوشت نیکوکاران در علیین است و چه دانی که علیین چیست. سرنوشتی است قطعی و رقم خورده که مقربان آن را مشاهده می کنند. مسلماً نیکوکاران در نعمتها غوطه ورند، بر بلندای بهشت تکیه زده و به زیبایی های آن می نگرند. در چهره آنها تراوت و نشاط نعمت را می بینی. از شراب زلال مهر شده سیراب می شوند، مهری که از مشک است. پس در این میدان شایسته است که بلند پروازان بوی سبقت را از یکدیگر بربایند. هنوز راه درازی در پیش داریم که بفهمیم آینده ما پس از مرگ دقیقاً به چه شکل خواهد. این مستند دریچه کوچیکی از نظرگاه قرآن و علم کنونی بر جهان آخرت گشود. تصویری که ارائه شد بسیار کلی بود و جزئیات اون چندان روشن نبود، اما با همه اینها میتونه دید ما رو نسبت به جهان آخرت تا حد زیادی روشن کنه. دیدیم که خلقت آخرت حقیقتی است عظیم‌تر از اون چیزی که ما تا به حال فکر می‌کردیم. حقیقتی که به زندگی این دنیا معنای عمیق‌تری می‌بخشه. اگر حتی احتمال کوچیکی بدیم که جهان آخرت وجود داشته باشه، عظمت اون ما رو به تأمل وامی داره. نظر شما چیه؟